کار درستی نکردی. تو از رحیم متنفری، نه از اظهار. پس چرا زیر قولت به اظهار زدی؟ من کلی منتظرت بودم. اگه نمیخواستی بیای باید میگفتی. اظهار از این کارت خوشش نمیاد. هر چی شد شد. فقط دیگه این کارو با هم نکن. رحیم کی اومدی؟ همین الان اومدم. داری به چی فکر